من توصیه میکنم خانواده ها اجازه بدن دخترهاشون درس بخونن. نبادا پدری مادری از روی تعصب دینی خیال کنن که باید جلو دختر را بگیرن که تحصیلات عالیه نکنه. نه، دین چنین چیزی نگفته است. دین برای تحصیل علم میان دختر و پسر فرقی نمیگذارد. اگر پسر شما تحصیلات عالیه میکند، خب دختر شما هم تحصیلات عالیه کند. بگذارید دختران جوان ما درس بخوانند، علم بیاموزند، آگاهی پیدا کنند، به شأن خودشون واقف بشوند، قدر خود را بدانند تا بفهمند که تبلیغات استکبار جهانی در زمینه زن چقدر بی اساس و بی پر و پایه و پوچ است. در سایه سواد می شود اینها را فهمید. دخترها درس بخوانند، حتی در روستاها. من توصیه می کنم پدر مادرها بگذارن دختر بچه هاشون مدرسه بروند، سواد آموزی کنند. اگر استعداد دارند، میل دارند، بالاتر از مراحل ابتدایی را هم بگذرانند، به تحصیلات عالیه خودشون را برسانند و تحصیلات دانشگاهی بکنند، بشوند جزو انسانهای با سواد و با معلومات در جامعه اسلامی ما.